درود بر شما، محمد شفیع هستم از مجموعه پی ال سی وان، در خدمت شما هستیم با ادامه آموزش اچمای دلتا. خب من اینجا برنامه پی ال سی و اچمای رو برای برنامه شماره 9 نوشتم که فیلم قطع شد، برای همین شما میبینید که اینجا برنامه پی ال سی و اچمای کامل هستش. من خیلی سریع توضیح میدم که چی کار کردم، با همدیگه میریم روی اجرای برنامه. خب ما توی برنامه قبلی اومدیم از دستور اینکریز استفاده کردیم، لبه بالا رونده MSF رو دادیم به اینکریز DHL. دیکریز دقیقا برعکس مون عمل میکنه، یعنی باز هم لبه بالا رونده M این بار 2 میاد دیکریز میکنه DHL رو. دستور بالا افزایش میده یک واحد، دستور پایین یک واحد کاهش میده. خب اینجا اومدیم چیکار کردیم؟ M1 هم که خب همون مثل برنامه قبلی میاد ریسیت میکنه DHL رو. اومدیم به جای یک دستور مقایسه از دو تا دستور مقایسه توی هر خط استفاده کردیم. چطور؟ اینجا اومدیم گفتیم اگر مقدار DHL از 3 بزرگتر بود و از 6 کوچیکتر بود، وایسه فعال بشه، ببین مساوی نداره. اینجا گفتیم اگر از 6 بزرگتر باشه و از 10 کوچیکتر مساوی باشه، یعنی خود 10 هم شامل میشه وای 1 رو فعال بکنه. و توی خط سوم گفتیم اگر بزرگتر مساوی 11 و کوچکتر مساوی 14 باشه، بیاد وای به اصطلاح 2 رو اینجا فعال کنه. خب توی برنامه اومدیم اینجا که خب نامریک همونه، بالا شمار رو اون دستور شمارش رو تبدیلش کردیم به بالا شمار، بعد اینجا گفتیم پایین شمار که این در واقع M2 ما هستش که میاد دیکریس میکنیم. ریست هم که خب مثل حالت قبل اون مقدار نامریکی که به اصطلاح داشتیم توی برنامه قبلی که به این صورت بود دیگه، ما یه ایندیکیتور داشتیم، ببخشید اشتباهاً یه ایندیکیتور ما اینجا داشتیم، بعد یه مقدار داشت که مثلا نوشته بودیم موتور 1، خب موتور خاموش، و اینجا هم نوشته بودیم موتور روشن، درسته؟ اینو از قبل داشتیم ما. اومدیم چیکار کردیم؟ اومدیم از شکلایی که خود در واقع اچمای دلتا در اختیار ما قرار میده، اومدیم اینجا استفاده کردیم. ببینید اینجا توی قسمت پیکچر به صورت پیش‌فرض روی ناون هستش، یعنی هیچ عکسی بهش به ایندیکیتور ما اختصاص داده نشده. من اومدم توی قسمت لامپ دو حالته و برای حالت صفر مثلا این رنگ سبز حالت خاموش رو انتخاب کردم. اینجا میایم گزینه اول رو آل رو انتخاب میکنین و برای حالت یک هم مثل همین، ولی رنگ روشنش که به منزله این که انگار این لامپ روشنه، اینجا اومدم و اینو انتخاب کردم. خب دیگه حالا چون اینجا میذارم روی حالت اول در واقع استریچ آل، و اینجا دیگه نیاز به ببینید الان فرق این با این اینه که این کامنت هم داره، یعنی نوشته هم داره، یعنی 0 1. خب ما میتونیم این نوشته رو اینجا حذفش بکنیم، میام تکس دیگه خود اون شکل معرف این هستش که خب به هر حال داره روشن و خاموش میشه. حالا اگر خواستیم بالای این میتونیم ما تکس اضافه بکنیم، مثلا بنویسیم اینو اسمشو مثلا اینجا بنویسیم موتور 1. خب اینجوری اینو میتونیم بهش اختصاص بدیم، اینا میتونیم بذاریم وسط، اینجا سنتر میذاریم، بعد خود ترانسپرنتش هم در واقع ترانسپرنت رو هم یس میذارم که اگر یه مقدار اومد روی این به اصطلاح شکل رو به اصطلاح سفید نکنه. خب پس اینو من برمیدارم، تا اینجا برنامه رو نوشتیم، پی ال سی من خاموشه، من پی ال سی رو اجازه بدین روشن کنم. خب پی ال سی روشنه، من میرم روی حالت آنلاین، اچمای رو هم میبرم روی حالت آنلاین، ببین چه اتفاق میفته. خب اینجا از 3 بزرگتر که بشه، ببینید 1 2، هر موقع ریسیت بزنم صفر میشه، 1 2، با این هم میاد پایین. 3 بزرگتر شه اولی روشن میشه، ببینید وای صفر اینجا روشن شد. تا چند؟ تا 5، چون 6 کوچکتر مساوی، پس خود 6 رو شامل نمیشه.
بعد میاد اگر بزرگتر از 6 باشه دومی روشن میشه، تا چند تا کوچکتر مساوی 10، خود 10 رو هم شامل میشه، خود 10 هم شامل میشه. 11 که بشه دیگه، چون اینجا بزرگتر مساوی داره، خود 11 رو خط 3 فعال میشه. ببینید اینجا وای 2 فعال شده، خب میشه تا 14، چون خود 14 کوچکتر مساوی داره، خود 14 رو هم شامل میشه. 14 دیگه بزرگتر بشه 15 غیر فعال. حالا همین اگر پایین شما رو برگردین، همین خروجی ها رو به صورت برعکس ما خواهیم داشت. یه بار دیگه تا 15، این هم ریست و تمام. حالا این کاربردش کجاست؟ شما میتونید توی خیلی از پروژه ها مثلا برای تغییر مقدار فرکانس، فرکانس اینورتر رو میخواین کم و زیاد کنی، از اینجا میتونید این کار رو انجام بدید. یا مقدار یه ست پوینت دما، یا مقدار شمارش کانتر یک محصول رو میتونید به این صورت بیاین و کم و زیاد کنید. حالا جلوتر من آموزش های بیشتر رو در این زمینه خدمتتون ارائه خواهم کرد. پیروز باشید.